بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده. اتحادیه یا پیمان مکه، یک تصمیم ناگهانی که خاورمیانه رو به نحوی غافلگیر کرد. در 7 آگوست 2026 یعنی 2 روز قبل، عربستان سعودی، ترکیه، پاکستان در شهر مکه توافقی با عنوان توافق دفاعی مشترک مکه رو امضا کردند. مهمترین بند آن این است که حمله مسلحانه به هر یک از این 3 کشور حمله علیه هر 3 کشور تلقی خواهد شد. این توافق از نظر سیاسی بسیار مهم است، زیرا 3 کشور با توانمندی های متفاوت در یک چارچوب دفاعی مشترک قرار می دهد. عربستان سعودی قدرت مالی، انرژی در خلیج فارس، ترکیه ارتش بزرگ و صنعت دفاعی گسترده و موقعیت راهبردی میان اروپا، خاورمیانه و دریای سیاه، پاکستان ارتش بزرگ و قدرت هسته‌ای منطقه. این توافق یک توافق معمولی نیست. این 3 قدرت مختلف با توانمندی های متفاوت کنار هم قرار داد و میتونه به عنوان یک ناتوی اسلامی باشی یا خیر. وزیر خارجه ترکیه هاکان فیدان بند دفاع متقابل را از نظر فنی با ماده 5 ناتو مقایسه کرده، گفته که حمله به یک عضو میتواند به عنوان حمله به همه اعضا تلقی شود، اما آیا این به عنوان یک ایجاد سازمان یا ساختار و یا بودجه مشابه ناتو خواهد بود یا خیر؟ همه این مسائل رو در این برنامه با حضور جناب آقای یاسین اهوازی، محقق، تحلیلگر مسائل سیاسی و امنیتی خاورمیانه و جهان عرب، در خدمت ایشون خواهیم بود و پیرامون این مطلب که آیا این ناتوی اسلامی است، آیا زنگ خطری است برای ایران، آیا شاهد یک تولد یک اتحاد جدید یا یک ناتوی اسلامی در خاورمیانه خواهیم بود؟ چه اتفاقاتی در خاورمیانه بعد از این ائتلاف پیمان مکه شاهد خواهیم بود؟ آیا یک عظمت و شکوه دیگری برای کشورهای اسلامی در مقابل ایران قرار خواهد داد یا هدف آمریکا و اسرائیل است؟ همه این مسائل با حضور جناب آقای اهوازی. ضمن سلام آقای اهوازی، از شما به عنوان مقدمه و شروع برنامه، در واقع این اتفاق یا این تحالف، ائتلاف میتونه زنگ خطری برای ایران باشه و یا آغاز یک خاورمیانه کاملا جدید با یک ناتو و ائتلاف جدید باشه؟ بله، من سلام دارم شما آقای هاشمی عزیز و همچنین بینندگانتون. عرض کنم این ائتلاف وقتی که در دیروز 7 آگوست در مکه به اصطلاح منعقد شد، خب سر و صدای زیادی تو منطقه کرد و اینا، اما در کشورهای اروپایی و آمریکا زیاد روش مانور ندادن. باید به این توجه کرد که این ائتلاف از اونجایی که منطقه درگیر یک جنگی با آمریکاست، بین ایران و آمریکاست، و از این نوع ائتلاف ها ما قبلا بین سعودی و پاکستان هم داشتیم و اثری از اون دیده نشد. این شک و تردید وجود داره که ممکنه این به قول گفتنی ائتلاف هم به همین شکل روی کاغذ بمونه، با توجه به اینکه سرمایه گذاری زیادی برای این ائتلاف کردن، به خصوص الان با آمدن ترکیه به عنوان بزرگترین ارتش ناتو. ولی این مسئله باید وجود داشت که هنوز مشخص نیست که ساختار و تحرک و تشکیلات و عملکرد و سرفرماندهی این ائتلاف چگونه عمل خواهد کرد در مقابل تحولاتی که در منطقه رخ میده، به خصوص در مورد حملات سپاه پاسداران ایران به سعودی ها و یا حوثی ها به سعودی ها. همین هنوز این مرکب امضای این 3 کشور هنوز خوش نشده بود که سعودی ها ببخشید حوثی ها با پالایشگاه جزان حمله کردن و یک موشک هم به طرف یک کشتی پرتاب کردن که سعودی که اصابت نکرد. پریروز که کشتی سعودی رو زدن، ظاهرا نفتکش بوده. اما ببینید این برای سعودی ها این پیمان از این لحاظ اهمیت داره که میخوان به وسیله پاکستان، شما اشاره کردید به قدرت اتمی، اینجا اصلا قدرت اتمی پاکستان صفره، چون نه در مقابل کشور اتمی قرار میگیره و نه اصلا احتیاج به این سادگی مورد استفاده قرار میگیره. قدرت اتمی پاکستان برای مهار هندوستان هستش، ولی سعودی ها بیشتر روی این تکیه کردن که با توجه به
به اصطلاح این پیمان بتونن یک خط دفاعی استراتژیک در مقابل ایران به وجود بیارن که اگر نه از نظر حتی عملی ممکنه کاربرد داشته باشه، اما از نظر روانی بدون به اصطلاح بازدارندگی داشته باشه در مقابل تحولات منطقه و به اصطلاح تحرشات و یا چی میگن حملات ایران و سپاه پاسداران و همچنین بتونن در مقابل اسرائیل هم که چون به اصطلاح به عنوان قدرت نظامی و هوایی مطلق و یکی هستش در منطقه، چرا بتونن این ائتلاف به وجود بیارن که دیگر اسرائیل به تنهایی به اصطلاح قدر قدرت منطقی خاورمیانه نیست. ولی هنوز باید توجه کرد بسیار از نکات این توافقنامه مبهم مونده، از این لحاظ که هنوز گفته آقای سرلشکر بن عبدالله الشهری که به عنوان فرمانده این به صورت ائتلاف برگزیده شده و این ائتلاف یک کمیته وزارتی، یک کمیته به اصطلاح عملیاتی رو در ریاض تأسیس کردن که در حال حاضر یک نیروی پرسنلی نزدیک به 100 نفر در اون کار میکنن، به وجود آوردن که بتونن تازه ساختارها، تحرکات، عملیات، سرفرماندهی، لوجستیک، دفاع ضد هوایی و مهمتر از همه در مقابل هر حادثه‌ای چگونه باید عکس‌العمل نشون بدن، کی باید عکس‌العمل نشون بده و بعد از این همه مراحل تازه باید حالا این کشورها تصمیم بگیرن مثل ترکیه و پاکستان آیا باید نیروی اعزام بکنن، آیا باید مقابله به مثل بکنن با ایران یا با حوثی ها و خیلی مسائل دیگر هستش. اما به طور کلی برای سپاه پاسداران 100% یک زنگ خطره. برای سپاه پاسداران حتی اگر نظر نظامی مشکل نباشه، چون بالاخره ورود به جنگ بسیار خواهان به اصطلاح اتفاق نظری 3 کشور هستش و هر کشوری حضوریات خودش داره. مثل پاکستان ترس داره از بلوچستان خودش که سپاه قدس به اون جبهه آذریبخش کمک کنه. ایران هم همینطور که دوست ترس داره که شاید مثلا پاکستان به نیروهای مخالف و جبهه مردمی بلوچ‌های ایران کمک بکنه و ترکیه هم که به خاطر تجارت سود آور مهمی که با ایران داره و اونجا تجارش به حکومت فشار میارن، شاید نخواد که به سادگی وارد عملیات نظامی علیه ایران بشن. اما از نظر سیاسی و به اصطلاح اون سیکولوژی روانی مسلط بر منطقه برای سپاه قدس و سپاه پاسداران و نظام ایران یک عقب نشینی و یک ترس هستش. الان تو از مدت دیروز تا حالا که این بسته شد، این اتفاقی پیمانش بسته شد بین 3 کشور، شورای عالی امنیت ملی ایران به طور مهمانه بر اساس خبر خاصی که دارم بهتون میدم 3 بار تشکیل جلسه دادن و این تشکیل جلسه تا حالا یعنی فقط در مورد حملات هوایی که میشد 12 روزه و بعد آمریکا هم نکردن تشکیل شد، ولی تا حالا به شکل پراکنده با توجه به مسائل امنیتی میدونی به راحتی تشکیل جلسه نمیدن از ترسش، چون همشون مخفی هستن و هم حضور نخواهند داشت. اما این پیمان باعث شد که اینها به حدود حالا میگن تا نزدیک به 50% به هر صورت فرمانده قرارگاه مرکزی خاتم انبیا و فرمانده سپاه آقای احمد وحید در اون شرکت داشتن و در رابطه با این پیمان بحث کردن و اختلاف پیش آمده. به این جهت که این پیمان خب 3 کشوری هستش که هم تو که شما گفتی از نظر قدرت اقتصادی و نظامی دیگر، یعنی اگر وارد ایران بشن دیگر یعنی آمریکا یا اسرائیل نیست که بتونن به اصطلاح چی میگن مهره کشی کنن یا به اصطلاح به قول گفتنی بگن که آمریکا از اون سر دنیا اومده، اسرائیل فلان شده هستش به ما حمله کردن. دیگر چی میگن اصطلاح هست و فارسی میگن یعنی گریه و زاری دیگه نمیتونن بکنن. این است که 3 کشور همسایه هستن که واسطه‌گر هستن در مسائل جنگ، خواهان روابط سیاسی هستن، خواهان هم سوس و هم جواری هستن، صدها بار اینا به
وزارت خارجه و دولت ایران و سپاهپاسداران ابلاغ کردند، هم در تلفنن، هم در مذاکرات حضوری و هم در مسافرات هایی که با هم داشتن. همه اینها برای سپاهپاسداران و نظام ایران سخت هستش. یعنی میخوام اینو بهتون بگم که اگر این پیمان انگلیس و مثلا فرانسه با سعودی بود، ترس زیاد نداشت و به اصطلاح میتونستن حملات بکنن و همون فحاشی ها و همون پروپاگاندای خودشون به وجود بیارن. ولی امروز صحبت پاکستان و ترکیه است که در آینده هم مصر هم شاید به اونها بپیونده. من در خدمتم. بله، بسیار ممنون. چند مطلب جناب آقای اهوازی عزیزی وجود داره. بحث اول، خب در ایران مدیریت، در واقع بحران مدیریت وجود داره، بحران رهبری وجود داره. خامنه‌ای ادعای رهبریت جهان اسلام رو میکرد که از بین رفت، مجتبی که مفقود الاثر شده وجود نداره. خب و شاید این سوال اینجا مطرح بشه، انتخاب شهری به نام مکه به عنوان پیمان مکه، در حالی که ریاض و جده خب به عنوان پایتخت‌های حالا تابستانی یا زمستانی مکه به شمار میره، روزی به نام روز جمعه که هر سه یا مقامات سه کشور در خطبه جمعه مسجد الحرام همزمان شرکت کردند و اون پیمان در واقع صورت گرفت. احساس نمی‌کنید خودی این یک پیامی داره که محمد بن سلمان در قامت یک رهبر جهان اسلام داره در واقع حرکت میکنه، این پیام ازش برداشت نمیشه؟ این یک بحثی که بسیار حالا حائز اهمیت است. دوست دارم نظر شما رو در این باره بشنوم. و این که آیا احتمال این وجود داره که این ائتلاف یا این تحالفی که صورت گرفته، این پیمانی که صورت گرفته، کشورهای دیگه مثل مصر، مالزی، اندونزی، دیگر کشورهای مقتدر ورود پیدا کنند و تا چه اندازه ممکنه که خب این یک پیمان اسلامی باشه و به خصوص دست گذاشتن در روز جمعه و در شهر مکه در وقت خطبه جمعه، آیا این همه اینها پیامی نداره برای جهان اسلام؟ بله، سوال خوبیه، خیلی خوبیه. ببینید، من شخصا خودم توقع داشتم، فکر میکردم این اجلاس در جده برگزار بشه، اما انتخاب مکه با یک رساله بسیار قوی و با یک هدف بسیار مشخص انتخاب شد که این پیمان تشکیل دهندش 3 یا 4 کشور قدرتمند اسلامی هستند که در منطقه خاورمیانه هستند و اینها این پیمان رو تشکیل دادن و خب همه میدونن سنی هستند و کسی هم که داره تحرش میکنه در منطقه یک کشور شیعی هستش به نام ایران. البته در این مورد شما اشاره کردید که ممکنه در آینده کشورهای دیگه، من به سال دوم میتونم در حین سال اول دوم جواب بدم که ممکنه به پیوندن یا نپیوندن اصلا اهمیتی دیگه نداره، چون اولا اونها خیلی دور هستن، از منطقه دور هستن، اما حمایت سیاسی و معنوی اونها در این پیمان 100% محرز خواهد شد و این هم کمک میکنه به همون ساختار دنیای اسلام که الان سعودی ها هم که با ترکیه و پاکستان پای اینو گذاشتن، یعنی ثابت کردند که پایه اولیه این پیمان میتونه به عنوان یک ناتوی اسلامی به وجود بیاد و این ناتو همچه که در پیمان نامه آمده در فکر کنم پاراگراف بند 6 و همچنین اونچه که وزرای خارجه 3 کشور هم اعلام کردند، راه را برای کشورهای دیگر باز گذاشته و اولین کشور هم که ازش نام بردم مصر هستش و کشور دوم اردن هستش و کشور سوم میتونه هم امارات باشه و هم بقیه کشورهای خلیج. ولی شالوده این پیمان، یعنی رساله این پیمان بر این هستش که اگر یک کشوری مورد حمله قرار بگیره، دیگر کشورها باید به کمک اون کشور بیان و به عنوان، یعنی از همون بند 5 ناتو استفاده کردن و در این پیمان هم به وضوح اینو قید کردن و همین مسئله است که باعث یک مشکل اساسی در ایران شده که آیا خب چه شکلی میشه حالا در آینده اگر روسی ها حملات خودشونو، یعنی فردا یا همین پس فردا به سعودی ها انجام بده، به خاک سعودی انجام بدن، چه شکلی عکس العمل خواهد؟ این یکی از مشکلاتی است که باعث شده مصر فعلا وارد
این پیمان نشه. چون که حالا شاید در آینده بعد هم میتونیم راجع به مصر صحبت بکنیم، الان من ازش میگذرم، اما این پیمان نقطه هسته اولیه یک پیمان نظامی، حالا اسمشو بذارن ناتو یا پیمان نظامی یا پیمان دفاعی اسلامی و یا هر چیز دیگه که کشورهای مهم سنی رو در بر میگیره و این قابل حزم برای سپاه پاسداران و نظام ایران نیست. در خدمتم. خب خیلی سوال اگر پاسخ مختصر و کوتاه بدید ممنون میشم در این سوال به خصوص. تا چه اندازه با این پروتکلی که الان برای این پیمان یا این بنودی که برای این پیمان گذاشته شده احساس میشه تداوم این پیمان در واقع متفاوت باشه با پیمانهای سابق و قوی‌تر عمل کنه؟ آیا مشخص میشه در مراحل اولیه این پیمان که یک پیمان کاملا جدید و کاملا متفاوت و قوی و مستمر باشه؟ بله، مثلا خیلی تفاوت داره با پیمان اولیه که بین سعودی و پاکستان برگزار شد. یه چیزی امضا کردن رفتن و هیچ اتفاق نمیفته، صحبت هم راجبش نشد و حتی با وجودی که یک اسکادران هوایی و پدافند هوایی همچنین پاکستان به سعودی فرستاد. خب حملات سپاه پاسداران و ایران به سعودی ها خب همه خبر دارن به چقدر با پهپاد و موشک بود، ولی پاکستانی هیچ اکثرا نشون ندادن که انتقادات بسیار شدیدی از طرف سعودی ها به پاکستانی ها میشد که اکثرا من نشون ندادن. البته این مسائل در جراید روزنامه‌نگار نمیان، ولی در دنیا عرب در داخل اونجا این بحث شدید بود که اعتراضات شده به همین دلیل. اما این پیمان نه، از همون روز اول سرفرماندهیش انتخاب شد که همین ژنرال بن عبدالله الشهری هستش، یک ریال ادمیرال با تجربه هستش و فوراً دستور به تشکیل تیم‌های مختلف، کمیته‌های مختلف و به اصطلاح هسته‌های مختلف برای فرماندهی، لوجستیک، تحقیقات، اطلاعات، امنیت، نمیدونم تهاجم و خیلی مسائل دیگه شد که و یک قاعده و یک ساختمان بسیار بزرگ و به وجود تشکیل یعنی براش گذاشتن که گفتن نزدیک به فعلا در حال حاضر 100 نفر در اون، نزدیک به 100 نفر در اون فعال هستن و در آینده باید نیروهایی یا کارشناسانی و مشاورانی از ترکیه و پاکستان به اونها ملحق بشن، به 200 نفر شاید برسن و اینها با توجه به امکاناتی که در اختیارشون خواهند داشت به عنوان یک به اصطلاح پیمان نظامی عمل خواهند کرد و نیروهای خودشونو و تحلیلگرای خواهند داشت که در صورت هر حمله اینها فوری باید نشست کنند با توجه به تمام به اصطلاح شرایط سیاسی و منطقی و نظامی هم باید تصمیم بگیرن چه شکلی باید به این تعرض نظامی مثلا از ایران و یا حوثی ها جواب بدن. این تحرک که به سرعت داره پیش میره و اون بودجه عظیمی که براش گذاشتن، بودجه از اولی در حدود نزدیک 4.5 میلیارد دلار براش پیش بینی شده و در آینده اسکادران ها و پدافندهای ترکیه‌ای هم باید اونجا پیاده بشن به وسیله و پهپادهای تهاجمی که داره و در آینده نشون میده که این جدیت مثل پیمان بین سعودی و پاکستان نیست که روی ورق موند و بهش زیاد اهمیت داده میشه. از این لحاظ هستش که مصر هم با تحفظاتی که داره فعلا کنار کشیده، چون مسائل مصر بسیاره. حالا خواستیم در صحبت میکنیم که چرا ورود نکرد فعلا در وهله اول به این مسئله، اما برای آمریکایی هم این پیمان اهمیت زیادی داره. در خدمتم. بسیار ممنون. البته اشاره‌ای به بحث اتمی بودن پاکستان کرد که و حضرت علی اشاره داشتید به این که اتمی بودن زیاد مد نظر نیست. من تصورم اینه که خب نبایستی نادیده گرفت که جمهوری اسلامی همواره سعی داشته از قبل و هنوز هم یکی از آرزوهاش اینه که به یک قطب اتمی منطقه تبدیل بشه و خب و نهایتا هم ایران اگر جمهوری اسلامی در واقع اگر به اتمی دسترسی پیدا بکنه، جزء
محالات الان به شمار میره، اما خب هر خطری نمیشه نادیده گرفت و در آینده ممکنه تهدید کنه به استفاده از اون بمب‌های اتمی. وجود پاکستان احساس نمی‌کنید این یک قوت قلب، یک قدرتی خواهد بود که میتونه انتقال اون در واقع اتمی به سعودی یا به هر صورت در کنار سعودی قرار گرفتن اون میزان خطر رو کم کنه؟ بخصوص پاکستان رو نباید نادیده گرفت که تونست هند رو به زانو در بیاره با اون خب قدرت ارتشی هند که داشت. در این باره شما تا چند اندازه با من اتفاق نظر دارید که خود اتمی بودن پاکستان به نحوی میتونه یک نیروی بازدارنده در مقابل آینده اتمی ایران در واقع ایجاد کنه؟ بله، من آقای هاشمی عزیز با تو مخالف هستم در این مسئله. برعکسه، چون میدونید دنیا، آمریکایی ها تمام سعی تلاشون هستش که ایران رو غیر اتمی بکنه و حتی اون تکنولوژی اتمی ازش بکنه، هیچ چی نباید داشته باشه. اگر در این پیمان از چتر اتمی پاکستان صحبت بشه که میخواد از سعودی ها یا هر کسی دیگه دفاع بکنه، خب این باعث ترس میشه برای رژیم ایران و میتونه از این مندل به قول گفته استفاده بکنه. خب اینا پیمان بستن و نیروی موشک‌های اتمیشون آوردن و میخوان اگر درگیر وجودی علیه ما استفاده کنه. خب چرا ما نداشته باشیم؟ و خب این میتونه به اصطلاح گوش شنوایی اینجا در منطقه یا جهان داشته باشه. از این لحاظ هستش که در هم صحبت‌هایی که بین کشورها شده و در تمام مذاکرات قبل از این پیمان یعنی حاشیه‌ای این پیمان شده، اصلا مسئله اتمی پاکستان مطرح نشده، فقط در مطبوعات به عنوان یک پاکستان قدرت اتمی نام برده میشه. اما پاکستان به هیچ وجه نه در نیتش هستش و نه حتی سعودی هستش که استفاده بکنن، چون نمیخوام بهانه بدن به دست سپاهپاسداران که بتونه از این مسئله سوء استفاده بکنه. قدرت اتمی پاکستان برای هندوستان در مقابل هندوستان هستش و همونطور که گفتی در مقابل هندوستان تونست در همین درگیری پارسال هندوستان رو عقب بزنه و حتی با سلاح تاکتیکی احتیاج هم به حتی بمب اتم هم نداشت. ایران هم الان که داری میبینیش به وسیله غیر از همین اگر همین چند تا موشک و چند تا پهپاد هم ازش بگیرید سربازان دیگه چیزی نداره، بس احتیاجی نیست که بمب اتمی علیش به کار بره یا اصلا صحبتش بشه. این صد من به این مسئله که دارم میگم وفاق عمیقی دارم که اصلا استفاده از بمب یا استفاده حتی از کلامش در مسائل سیاسی هم مطرح نخواهد بود. من در خدمتم. بله، من بسیار ممنون. انبوهی از سالها وجود داره به دلیل حساس بودن این اتفاق، این پیمان مکه که در شهر مکه روز جمعه رخ داد و این اتفاق خب خیلی بسیار میتونه یک پیمان شکوهمندی برای جهان اسلام خاورمیانه در مقابل شیطنت‌های ایران به خصوص باشه. حالا تا چه اندازه احساس میشه این پیمان مکه با چراغ سبز آمریکا و اسرائیل و غربی‌ها صورت گرفت؟ اصلا دخلی داشتن اونها در چنین پیمانی؟ ابداً. من در جا که چند تا روزنامه عربی هم دیدم که این صحبت میشد ممکن این پیمان مثلا باعث چراغ سبز آمریکایی بوده یا فلان غربی. ابداً اصلا این شکلی نیست، بلکه آمریکا تا این لحظه سکوت کرده و علت سکوتش هم اینه که نمیدونه این پیمان به کجا پیش میاد، چرا که آمریکا خود دارای یک ساختار نظامی امنیتی در منطقه و بخصوص در خلیج هستش و اگر این پیمان الان مزاحمتی براش نداره، چون اول این پیمان اونقدر گسترش پیدا کنه که بتونه به سیاست‌های آمریکا رو در خلیج تحت تاثیر قرار بده، آنجاست که مشکل ایجاد میشه، آنجاست که به اصطلاح بگومگوها شروع میشه. چرا که آمریکایی‌ها خوب میدونن که یکی از اهداف سعودی‌ها برای ایجاد این پیمان همون به اصطلاح کاهش تضمین به اصطلاح حمایت‌های آمریکاست که هیچ وقت برآورد نشد در مقابل حملات آمریکا در همین یک سال اخیر. در حملات 100,000 موشک و پهپادی که به کشور عربی کرده آمریکا هیچ نوع کاری نکرد. یعنی این مایوسیت و این به اصطلاح عدم اطمینانی که به آمریکایی‌ها کشور عربی دارن بخصوص سعودی دارن باعث شد که این پیمانو
به وجود بیارن که اصلا احتیاج به آمریکایی‌ها برای دفاع از منافع ملیشون نباشه. قبلا میخواستن صحبت این بود که برن با روس‌ها و چینی‌ها و این یک بازی مشکلات دیگه با آمریکایی‌ها به وجود می آورد. ولی الان با این که سه کشور منطقه‌ای و مسلمان و همسایه صحبت و رنگ بوی دیگری داره. اما آمریکایی‌ها به همین دلیل الان هیچ نگفتن، چون میخوان ببینن در آینده این به کجا میرسه و آیا مزاحمت‌های برای ساختارهای اطلاعاتی امنیتیشون در منطقه، چون آمریکایی‌ها میدونید یک ارتش بسیار عظیمی در حدود به اندازه 24-25 کشور در منطقه آوردن و این شوخی بردار نیست و اینکه باید ببینند که این پیمان میتونه در آینده در هماهنگی با آمریکا، ارتش آمریکا عمل بکنه یا میخواد به شکل جداگانه عمل بکنه. و اگه به شکل جداگانه عمل بکنه و هماهنگ نشه، و همون یکی از مواردی است که مصر مشکل داره الان، که چون مصر متحد آمریکاست و اگر عمل نکنه خب مشکل ایجاد میشه. ولی اگه در هماهنگی عملیاتش در هماهنگی با آمریکا باشه که سعودی ها و این مشکل ندارن، ولی باید دید که بقیه چه شکلی عمل خواهند که آیا خواهان این هستند که ساختارهای به اصطلاح اطلاعاتی و یا به اصطلاح پدافند هوایی و رادارهاشون رو با سنتکام یکی بکنند که بین چتر حمایتی دفاعی مستحکمتر بشه و در هماهنگی با آمریکایی‌ها باشه یا نه. اینو در آینده نشون خواهد داد. اما به نظر بنده 100% همچنین خواهد شد و اینها در هماهنگی با آمریکا عمل خواهد کرد و اصلا بهتون بگم بدون هماهنگی با آمریکا هم کار زیاده پیش نمیتونن ببرن. در خدمتم. خب واکنش اسرائیل تاکنون چگونه بوده و به نظر شما اسرائیل این پیمان رو برای امنیت خب ملی خودش برای در واقع خطر تلقی نمی‌کنه؟ ممکن نیست خب اسرائیل سعی کنه که این پیمان در واقع موفق نشه، شکست بخوره، همونطور که ایران هم خب سعی بر این داره که این پیمان شکست بخوره. بله، اسرائیل هم تحفظاتی داره. تحفظات اسرائیل بیشتر رو ترکیه است، نه سعودی و پاکستان. البته پاکستانی هم همچین، ولی اصلا سعودی ها با اسرائیلی با سعودی هیچ مشکلی ندارن. مشکلشون ترکیه هستش که میدونیم، همه میدونیم رابطه خیلی بدی خوبی نه تنش آفرینی با اسرائیل داره آقای اردوغان و اصلا بافت این ترکیب این ائتلاف هم یکی از اهدافش که ترکیه پافشاری میکرد روش این هست که بتونه اون به اصطلاح ابهت و یا سرکردگی اسرائیل از نظر قدرت نظامی بر منطقه رو کم بکنه. این هست که این ائتلاف رو تشکیل دادن. سه کشوری که رو هم رفته نزدیک به 1500-600 هواپیمای جنگی دارن، بیش از 10,000 پهپاد دارن، بیش از 1400 موشک چیز دارن. خب این میتونه که غالب بکنه اون به سر اون نقش سیطره کننده یا نمبر 1 اسرائیل در منطقه از نظر دفاع هوایی و حملات هوایی رو به اصطلاح خنثی بکنه یا بکاهه ازش. این است که اسرائیل از این پیمان زیاد ناراضی نیست، همونطور مثل به مانند آمریکا. باید منتظر می‌بینیم در آینده، یعنی این باید این هنوز خیلی پاراگراف‌های وجود داره، بندهای این هنوز علنی نشده که ببینن این چه شکلی میخواد عملیات انجام بده، چه شکلی میخواد به اصطلاح دفاع کنه از سعودی یا هر کشور دیگه ای از هم دیگه. چون به هم یعنی شکلی نیست که فکر کنین اینا بینندگان، شما و بینندگان باید ببینین شکلی همین فردا همین امشب حوثی‌ها به سعودی حمله خواهند کرد، همین امشب یا فردا خواهید دید. اما هیچ نوع حملاتی از سوی پاکستان و یا ترکیه به حوثی‌ها نخواهد شد و حتی اگه ایران هم پرتاب کنه نخواهد شد، چون به این سادگی نیست، چون این احتیاج به یک برنامه‌ریزی داره، نشست فرماندهان داره، تحلیل منطقه‌ای باید بکنن، نمیدونم اطلاعات جمع بکنن، سرفرماندهی باید لوجستیک ببینه، بعد ببینن اون میزان به اصطلاح جواب دادن در چه اندازه‌اش کجا رو بزنن، یعنی وقت میبره و این کار مثلا بروکراتیک هم زیاد داره و این. اما به طور کلی اسرائیل هم زیاد دل خوشی نداره، ولی گفتم بستگی داره که دعای بندش بیاد بیرون، ببینن آمریکایی ها و اسرائیلی ببینن که اون بندها با اون پاراگرافایی که هنوز علنی شده چی میگه راجع به اصطلاح مسائل دفاعی و به اصطلاح عملیات نظامی.
در خدمتم. به عنوان آخرین مطلب، ممنون. به عنوان آخرین مطلب، اگر این پیمان مکه خب همونطور که ما الان میبینیم قدرت بیشتری بگیره و کشورهای اسلامی، چه کشورهای شرق، کشورهای در واقع مثل مالزی، اندونزی ورود پیدا کنن و یا مصر و الجزایر و غیر ذالک، کشورهای خب شمال آفریقا و غیر ذالک هم ورود پیدا کنن و تبدیل بشه به یک ناتوی اسلامی یا یک قدرت اسلامی متحد شکل و قدرت در منطقه، چه تأثیری بر ایران خواهد گذاشت و چه تأثیری بر خاورمیانه گذاشت؟ صحبت‌هایی شنیدیم حالا به صورت کلیاتی در مورد تأثیرش بر ایران و منطقه، اما دوست داریم تخصصی تر در این باره به عنوان آخرین مطلب از شما بشنویم. در یک کلام ما آیا ایران متفاوت تر خواهیم دید در مقابل این پیمان مکه اگر در واقع قدرت بیشتری بگیره، به عنوان یک ناتوی اسلامی تبدیل بشه؟ بله، بازم سوال خیلی خوبیه. فقط بگم که الجزایر هیچ وقت در این مقوله جای نخواهد گرفت، چون اجایل سیاستاش به ایران نزدیکتر هستش تا به سعودی ها و مصری ها و یا دیگر، چون اختلاف دارن. ولی ببینید اردن، کشورهای عربی خلیج، عرض کنم عمان، اینا بالاخره دیر یا زود مجبورن یا بپیوندند یا حمایت‌های نظامی و لوجستیکی و سیاسی خودشون اعلام بکنن. همچنین مالزی، اندونزی و کشورهای دوردست مسلمان این خواهند حمایت خودشون اعلام خواهند کرد، چرا که الان اندونزی با روی خوش به این پیمان نشون داده و از اون حمایت کرده. حالا اون عملا در آینده بتونه وارد بشه یا نه نمیدونم، اما در صورتی که این همین کشورهای عربی خلیج و اردن و چند کشور دیگه، مراکش مثلا مغرب، بپیوندن به این پیمان که مجبورن دیر یا زود، حالا امروز، فردا، یه سال دیگه یا 4 سال دیگه بپیوندن، طبعا چهره منطقه تغییر خواهد کرد، ژئواستراتژیک منطقه تغییر خواهد کرد، تأثیر بسیاری روی ایران خواهد داشت و باعث میشه که عقب نشینی در ایران بشه، دیگر تنگه هرمز از دست خواهد داد و خیلی مسائل دیگه داخلی تأثیر میذاره و باعث به اصطلاح طغیان‌ها و قیام‌ها در ایران میشه، چرا که از ورای این سیاست‌هاشون هیچی برای مردم ایران و این به اصطلاح منطقه غیر از بی‌ثباتی و بدبختی و گرانی و بیکاری و فلاکتی که داریم میبینیم نیاورده است و از طریق دیگر از نظر نظامی هم مهار شده و در آینده هم چنان که من گفتم مطمئن هستم که همین پیمان مکه در هماهنگی با آمریکایی عمل خواهد کرد، در هماهنگی اطلاعاتی، رصد و به اصطلاح دفاعی عمل خواهد کرد و به اصطلاح و امریکایی ها دیگر احتیاج به ممکنه اگر هماهنگی بکنه احتیاج به اسرائیل نخواهد داشت و میدونی تحولات به سرعت داره تغییر میکنه. ممکنه اگر این شکلی نشه ممکنه هم در آینده آمریکایی از اسرائیل بخوان عملیات انجام بدن، ولی این پیمان به عنوان یک سد در مقابل سیاست‌های رژیم ایران و سپاهپاسداران در منطقه خاورمیانه علم خواهد کرد، علم خواهد شد و دفاعیشون رو تقویت خواهد کرد و این آمریکایی‌ها از این مسئله هم میتونن در ضربه زدن به سپاهپاسداران استفاده کنن و استفاده خواهند که همچنین اسرائیلی هم میتونن استفاده کنن. اما در آینده همچون که گفتم مثلا فرض کنید که بعد از خنثی کردن ایران این پیمان باقی خواهد ماند یا نه، من فکر میکنم تبدیل به پیمان دفاعی کوچکتری خواهد شد، چون این پیمان هر آنچه که الان سعودی‌ها، مصری‌ها و ترک‌ها پاکستانی میگن علیه ایران نیست، علیه دقیقاً ایران هستش. برای دفاع وقتی میگن در مقابل کی، میگم دفاعی برای حمایت و دفاع. این دفاع کی به سعودی یا کشور منطقه حمله کرده؟ هیچ کسی غیر از ایران حمله نکرده، غیر از سپاهپاسداران حمله نکرده و این پیمان دفاعی و امنیتی و استراتژیک علیه سپاهپاسداران و تشبثات سپاهپاسداران و عملیاتش در منطقه و حتی میلیشیاهاشان هم تحت تاثیر قرار خواهد داد و در سرکوب میلیشیاها در آینده هم شرکت خواهند کرد، حتی اگر نظامی نباشند ولی از نظر اطلاعاتی و لوجستیک به آمریکایی و اسرائیلی هم کمک خواهد شد در این مسئله. در خدمتم. بسیار بسیار ممنون جناب آقای یاسین اهوازی، تحلیلگر و محقق مسائل سیاسی و امنیتی خاورمیانه و جهان عرب. خداحافظی میکنم با شما، خدایا رو نگهدار شما.
در وقت باقی مانده شما. که حدود 20 دقیقه وقت خواهیم داشت، کامنت های شما عزیزان رو خواهیم خوند و همچنین شماره تماسانی زیرنویس خواهد شد. میتونید با ما ارتباط برقرار کنید و کسانی که مایل هستن از طریق شماره واتساپ که در گیرنده ها ظاهر خواهد شد این زمینه فراهم خواهد شد. بحثی که بعد از پیمان مکه مطرح شده که با هم دیگه تصاویری رو از رهبران و فرماندهان 3 کشور عربستان سعودی و ترکیه و پاکستان میبینیم که در شهر مکه و در روز جمعه و در مسجد الحرام کنار هم جمع شدن و این گونه نماز جمعه همونطور که در تصاویر مشاهده می‌فرمایید برگزار کردن. خب همونطور که کارشناس برنامه اشاره کرد یک پیام واضح و روشنی داره که جهان اسلام یک پارچه تصمیم پیمان مکه رو گرفته و بایستی منتظر موند که در روزهای آینده ببینیم این پیمان مکه تا چه اندازه موفق خواهد شد و تا چه اندازه میتونه زمینه یک نیروی نظامی اسلامی متحد علیه ایران و دیگر دشمنان منطقه در واقع ایجاد کنه. این بحثی بود که خب بسیار حائز اهمیت است. موضوع دومی که در این روزها اوج گرفت بحث ناپدید بودن مجتبی خامنه‌ای است. بسیار در واقع رسانه ها به این موضوع پرداختن در این یکی 2 روز اخیر که چرا از مجتبی هیچ تصویری یا هیچ ویدیویی یا هیچ حضور فیزیکی از مجتبی نیست. خود پزشکیان هم گفته که در دیداری که با مجتبی داشت یک شخص نقاب زده‌ای بوده که در تاریکی در اتومبیل تاریک حق نداشته که بیشون نگاه کنه یا حق نداشته که خب رو در رو با ایشون بشینه، بایستی در کنار ایشون فقط گوش میداده و مطالب رو مطرح. تا چه اندازه سر پزشکیان کلاه گذاشتن با یک شخصیت دیگری در قالب مجتبی هنوز مشخص نیست. خود پزشکیان هم تشکیک کرده. بحث دیگری که مطرح شده استعفای پزشکیان هست که بارها در واقع خواسته تهدید کرده که اگر با مجتبی دیدار نداشته باشه ایشون استعفا خواهد داد و این هم خب حق ایشون هست. شخصی که بایستی با مافوق خود که مجتبی خامنه‌ای باشه و دستور از ایشون میگیره بایستی ارتباط داشته باشه و مباحث بسیار مهم و کلیدی نظام رو رژیم رو بخواد با او مطرح کنه، اما ایشون ممنوع شده از هر نوع دیداری. خب از اون طرف بعضی از جریانات و رسانه‌های وابسته به سپاه پاسداران سعی کردند ویدیوهای کهنه و قدیمی که از مجتبی خامنه‌ای در حضور بعضی از طلاب دیده شده این را به عنوان ویدیوی جدید بخوان ارائه بدن که گزارش‌ها و حکایت در واقع صدا را کلاً بسته بودن. ویدیویی منتشر شد که سعی کردن نشون بدن که مجتبی در میدان حضور داره، اما این در واقع آشفتگی را چند برابر کرد و نشان داد که مجتبی در کار نیست. برخی ها معتقد هستند که در شرایطی که امروز وجود داره یک آشفتگی در بدنه رژیم وجود داره، اگر الان اعلام خبر مرگ مجتبی خامنه‌ای رسانه‌ای بشه فضای بلبشوی عمومی در سراسر کشور فرا خواهد گرفت، در بخصوص در بین بدنه رژیم، بخصوص در بین فرماندهان سپاه و امنیتی ها و این خب زمین ساز یک کودتای جدید خواهد شد. به همین خاطر نیاز است در این شرایط بحرانی یک رهبر جدید ساخته بشود و برای ساخته شدن یک رهبر جدید مستلزم گذر زمان هست و این گذر زمان نیاز است که مجتبی مرده شده رو مفقود الاثر معرفی کنن یا مجتبی که میترسه از این که رسانه‌ای بشود با وجودی که خود را ابرقدرت منطقه و ابرقدرت دنیا معرفی میکنن، اما در عین حال در چنین شرایطی در سرزمین خودش، در خاک خودش، بلکه در کاخ خودش، بلکه در زیرزمین هایی که هیچ موشکی ممکن نیست به اعماق 300 متری ها یا 200 متری های اعماق زمین برسه، باز هم از اون اعماق زمین حاضر نیستن هیچ ویدیویی رو بده از خودش. خب این یک نوع اگر وجود داشته باشه که وجود نداره یک تفسیری جز بزدلی،
ترس و خفت و خواری تفسیر دیگری نداره. در خانه خودش میترسه، در کشور خودش میترسه. از چه کسی میترسه؟ از کشوری که هزاران کیلومتر مسافت دور هست از خانهش و در عین حال فریاد نابودی و فتح واشنگتن و تل‌آویو و غیر ذالک سر میده. خب این نشان میده که این موجود بسیار ترسو، بزدل و خوارتر از اونی که جهان فکرش رو میکنه و چاره‌ای جز این ندارن. در چنین شرایطی که خفت خاری بر سراسر اینها در واقع سرتاپای اینا فرا گرفته، ویدیوهای کهنه از مجتبی خامنه‌ای را بخوان نمایش بدن و بخوان معرفی کنن که مجتبی ویدیو بیرون داده، اما این قضیه رو بدتر کرد و نه قضیه رو در واقع کنترل بخواد بکن. تا چند در روزهای آینده چه اتفاقی رو خواهد داد ما منتظر خواهیم بود. گفت استاد هاشمی خزعلی را بیار بخندیم. نیا مرادی این رو نوشته. آقای خزعلی سفر کربلا رفتن، به همین خاطر خب ایشون عذر خواستن تا اینکه از سفر کربلا برگردن. حتما با ایشون و دیگر کسانی که به هر صورت هوادار رژیم هستن ما میاریم تا اینکه اونها رو در واقع در اینجا اعتراض بیام، در واقع به پای میز محاکمه به نحوی کشیده بشن، در همه اینها جوابگو باشن تا اینکه برای در واقع همه روشن بشه. لطفا شماره واتساپ رو فعال کنید. بیننده نوشته لطفا واتساپ فعال بشه. اتاق فرمان واتساپ فعال هست یا خیر من نمیدونم. بسیار خوب. لطفا واتساپ شبکه رو فعال کنید و بینندگانی که از طریق واتساپ تماس میگیرن شما خودتون بسیار خوب پس تماس ها رو وصل کنید و به بنده این تماس ها رو بدید من تماس ها رو داشته باشم. گفته که پزشکیان زور را با نمیدونم اشتباه گرفتن، با مجتبی اشتباه گرفته. رامین این مطلب رو در یوتیوب برای ما گذاشته و همچنین گفته که من قبلا هم گفتم که پاکستان قبلا هم قرارداد نظامی با عربا داشته، فکر کنم عربستان منظورش هست، که عربا با ایران دارن می جنگن. 2 روز قبل رفت به افغانستان به جنگ قلابی شروع کرد. منظورتون آقای بلوچی متوجه نیستم، مطالبتون نامفهوم هست. بیننده عزیز از طریق واتساپ سلام بر شما، بفرمایید لطفا. آقا با سلام خدمت شما، امیدوارم که صدام بیاد. آقای هاشمی خواستم بپرسم اگر مجتبی مرده باشه خواستم بگم اگر مجتبی مرده باشه چه گلی به سر مملکت شما میزنید که نمرده باشه؟ مرده و زندهش برای شما چه فرقی میکنه؟ شما چه گلی به سر مردم میزنید؟ بله که برای حساس شده. بسیار خوب. برای ما اینجا فرق میکنه که ایشون هم مثل پدرش گور به گور شدن و یک مرهمی است بر زخم مردم مظلومی که پدر و پسر جنایتکار دزد بی سر و پای گدای پا برهنه به سزای اعمال ننگین زشتشون رسیدن و خدا را شکر که خدا حق اینها را کف دستشون گذاشت که مغز و استخون اجدادشون در قبر میسوزد. سوال دوم بفرمایید لطفا. به فرض اینکه این هم مرده باشن، خب الان توی این 6 ماهه کی داره این مملکت رو میچرخونه میجنگه با آمریکا؟ صداتون واضح نبود، دوباره بگید. دوباره سوالتون رو بپرسید. حرف شما درست، به فرض که حرف شما درست، پدر و پسر مردن، الان 6 ماهه کیه که این مملکت رو نگه داشته داره با اینا میجنگه جوابشون رو پس میده؟ بله. کیه؟ احسن. یعنی شخص اتفاقا همینجا سوال هست که باشه اتفاقا همین سوال همینجا هست که پزشکیان میاد مثلا از کشورهای منطقه عذرخواهی میکنه، صحبتش تموم نمیشه موشک میزنن اون طرف، بعد قالیباف و عراقچی میرن با آمریکا قرارداد امضا میکنن، هنوز امضای قراردادشون تموم نشده که آقا ما با هم صلح کردیم آتش بس شد، موشک میزنن به تنگه هرمز. یعنی الان شبیه یه ماشینی که 2 تا سکان داره، یک نفر سری میپیچونه به چپ، نفر دیگه سری میپیچونه به راست. به همین خاطر اینقدر این کشور منظم هست، اینقدر این کشور همه چیز سر جاش هست که این یکی میگه بزنید، این یکی میگه نزنید، این یکی میگه غلط کردید، اون یکی میگه شما غلط کردید و این نشان از مدیریت منظمی است که شما از آن دم میزنید. سوال سوم بفرمایید و خجالت هم نکشید.
من که اصلا خجالت نمیکشم، تا سیگار هست خجالت آره به همین خاطر. خب الان سوال، این غلات جو و گندم آمریکا، سوال در قرارداد آمریکا گفت که بایستی غلات جو و گندم ما را به عنوان غرامت جنگی جز قرارداد قید شد که بایستی از آمریکا بخرن. تا حالا تحویل گرفتید از آمریکا این غلات جو و گندم یا نه هنوز فرصت نکردید که اونها را تحویل بگیرید یا اجازه نمیدن که تحویل بگیرید؟ تکلیف این چیه؟ اگر یک دقیقه اجازه بدی من صحبتمو بکنم 30 ثانیه. نه این سوال رو لطفا جواب بده. تکلیف غلات جو و گندم و یونجه آمریکا که بایستی آخوندها اون یونجه آمریکا رو دریافت بکنند، آیا دریافت کردن یا هنوز نه؟ اون گندم و جو و یونجه‌ای که قرار بود تحویل بگیرن تو شکم ننشون که نمیخواستن. چرا عصبانی میشی؟ سوال خیلی واضحه. الان دریافت کردن یا نه؟ اون رفتن یونجه آمریکایی ها بیارن به ایران یا نه هنوز فرصت نکردن؟ چون آمریکا شرط گذاشته که شما باید یونجه ما بخرید. چه یونجه میدیم دیگه به عربا و گاوایی که مثل شما وهابیان. حالا چرا به اصل ماجرا نمیپردازی؟ نگفتی زنده ما عرب ها یعنی ما وهابی ها ما شیطان رجیم. حالا سوال ما رو جواب بده. آخرش تکلیف این یونجه آمریکا حل شد یا نه؟ یونجه آمریکا دریافت کرد؟ چون بعضیا گفتن نه خیر ما این یونجه آمریکا نمیخوایم. بعضیا قالیباف گفت نه خیر این یونجه ما زمانی میگیریم که خوب باشه، جنس خوب باشه. آمریکایی هم گفتن ما جنس یونجه خوب میدیم، یونجه فاسد تاریخ مصرف تمام شده نمیدیم. الان تکلیف این یونجه های آمریکا چی میشه؟ تحویل میگیرید یا نه؟ این جنسش خوب نبود، میخوایم ساقیمون رو میخواد عوض کنید. خب بس منتظر باشید که ترام یه یونجه بهتری بهتون بده که جنس خوب باشه که سر حال تر بشید. بیننده بعد را میشنویم. این هم من درخواستم از همه سایبیری های رژیم اینه که بعضی از همینا بعضی موقع طرفدار رضا پهلوی میشن همینها و چنان سنگ پهلوی رو به سینی میزنن. همین در این برنامه این خوبه برای کسانی که وقتی در واقع تعریف از پهلوی میکنن از نظر لطفشون ممنون میشن. این هم از نظر لطف اونها باید از نظر لطف این هم ممنون بشید که چقدر در واقع سینی چاک کرده بود برای مجتبی خامنه‌ای، ولی در بعضی برنامه‌ها این قربون صدقه اعلی حضرت رضا پهلوی میشه. بیننده بعد سلام بر شما. سلام علیکم استاد هاشمی بزرگوار. سلام و رحمت الله. بفرمایید. از اینکه این پیمان امضا شد خیلی خوشحالم و این خواستم بگم چرا قبل از اینها چند دهه پیش این پیمان امضا نشد؟ ما که مردم عادی هستیم واقعا میدونیم اینها چی موجوداتی هستند، چقدر خطرناک هستند، خصوصا برای کشورهای اسلامی و منطقه. اما سران کشورها تا حالا که بهشون حمله شده و ضرر زده بازم نفهمیدن. حالا شاید یک کمی فهمیده باشن و این پیمان که واقعا خیلی مفید بود و لازم بود حالا امضا شد و من گفتم چرا یعنی قبل از این 20 سال پیش 10 سال تا پیش قبل از این ایران خود را جزو جهان اسلام میدونست و بهانه‌ای وجود نداشت. ایران میگفت که من که کاری به کار شما ندارم، ما با هم همدست هستیم و خب در این پیمان وارد میشد و شیطنت میکرد و پیمان را به هم میزد، همونطور که پیمانهای سابقی که ایران به عنوان یک کشور اسلامی ورود پیدا کرده بود همه چیز رو به خاک سیاه نشوند. اما الان با حملات موشکی و پهپادی ایران به کشورهای اسلامی دیگر رسما به عنوان یک دشمن اسلام و مسلمین شناخته شده و الان بسیار موجهه که در واقع جمهوری اسلامی طرد بشود از جریان جهان اسلام. بسیار موجه شد اما قبل از این موجه نبود. اما استاد گرامی درسته، ولی ما که مردم عادی هستیم میفهمیدیم همین بلا میاد سرشون. حتی اگر آمریکا هم حمله نمیکرد
یک کمی قوتش و نیروی در این نظامی که شما بر اساس تصور خود که ما بر اساس تصور خود چه کاری میتونیم انجام بدیم یا بینش ما چیست چه اقدام، اون در بحث سیاسی شما نمیتونید، موجه نیست به عنوان یک این که بگید من نیت تو رو میدونم نیتت این هست. بله در روابط عاطفی و احساسی میشه این رو نیت نوایا رو به عنوان یک مدرک قرار داد، اما در مسائل سیاسی بایستی مدرک عینی و عملی باشه و تا قبل از این جمهوری اسلامی یا همون آخوندهای ایران این بهانه این چنینی رو دست بسیار شیطان‌تر از اینها بودن و سعی میکردن همه یا ایال مسلمون اتحدو بخوانن و در پشت سر خنجر میزدن. اما با این پهباد پرانی ها و موشک برانی ها به کشورهای اسلامی تکلیف همه روشن شد و دیگر هیچ بهانه‌ای باقی نموند. از اون تصور و ذهنیت به یک واقع عمل در واقع تبدیل شد. ممنون بیننده عزیز، با شما خداحافظی میکنم. دیدگاهتون رو شنیدیم. اجازه بدید کامنت های دیگری بینندگان رو هم بخوانیم و تماس های دیگری در این 4 دقیقه باقی مونده داشتیم. اگر تاکنون لطف کنید این بارکد یوتیوب بنده هم فعال کنید ممنون میشم. لطفا بارکد یوتیوب رو فعال کنید. جهت اطلاع بینندگان عزیز، امشب هم مثل همیشه انشاءالله حدود 1 ساعت بعد از پایان برنامه شرح کتاب توحید شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب خواهیم داشت در یوتیوب شخصی بنده. شما کافی است که موبایلتون رو در حال دوربین قرار بدید و این بارکد رو اسکن کنید، این برنامه رو خواهید دید و بعد از اون پرسش و پاسخ خواهد بود و ما سعی بریم خواهیم کرد که برنامه‌های پرسش و پاسخ در یوتیوب شخصی بنده تعدادش بالا بره و انشاءالله تعداد دیگر از کارشناسانی که خارج از شبکه هستن انشاءالله در یوتیوب شخصی با اونها برنامه‌های اختصاص پیدا خواهد کرد که این برنامه مورد استفاده همه بینندگان عزیز قرار بگیره. بیننده بعد سلام بر شما، بفرمایید. بارکد لطفاً تا آخر برنامه اتاق فرمان باشه. بیننده عزیز سلام بر شما، بفرمایید. سلام و رحمت الله. استاد کاملا درست گفتید. این پیمان آتش به جون این آخونده انداخته. این پیمان یک پیمان مبارک و قشنگ بود که طی این چند سال تازه اولی بار رخ داده. و استاد در مورد این پهلوی ها ببینید که با موافقانشون میگن با ادبن. اگر یکی مخالفشون بود همین کار جمهوری شیطانی رو انجام میدن که میگن این از رژیمه، نوکر رژیم. ولی کسانی که میان باهاشون تماس میگن موافقشونن این دوسته. اینجا از مردم بلوچ میخوام که بدونن که ببینید که الان اینا به قدرت نرسیدن مثل جمهوری شیطانی دارن عمل میکنن و وقتی که هم بهشون میگیم که آقا در این مسئله شما دروغ گفتی، میگه ما اینجا نشستیم که دهن شما بزنیم، دهن شما پرخون کنیم. به ادبشونه. مثلا این دعوتگر بودن، اینا الان یک کارشناس بودن، یک کارشناس سیاسی هم. ببین ادبشون، ادب پهلوی شناسان و طرفداران پهلوی رو ببینید استاد. ممنونم استاد. متاسفانه بیشتر خواهشم معمولا این در طول تاریخ حالا چه احزاب سیاسی و چه حتی احزاب مذهبی وقتی ضعیف بودن یک عقده و یک بیماری روانی برای اونها ایجاد می شده. ما خب شما تاریخ رو مطالعه کنید، یکی از عواملی که متاسفانه این عقده و کینه ایجاد میکنه و به خصوص پرخاشگر میشن، بسیار بعضیا میبینیم خیلی متوحش میشن، نتیجه اون بیماری روانی است که در ضعف شخصیت در واقع وجود داره و سعی بر این میکنه که پرخاشگری کنه. البته در یک کلام شرایط بایستی به نحوی باشه که ما در آینده برای نسل‌های آینده ایران و به خصوص اهل سنت اون بهترین ها در واقع در نظر بگیریم. شاید مصلحت شخصی من بگی خب این خیلی خوبه، برای من خیلی خوبه، بالاخره شاید به هر صورت یک سری امتیازایی هم بخوام من شخص خودم بگیرم، اما آیا برای نسل آینده اهل سنت، آیا برای اهل سنت ایران این پروژه خوبی است؟ خیر. اما در مورد پهلوی گفتید ویدیویی مستند وجود داره و همه در تاریخ به خصوص بلوچ ها، این شاه سابق ایران آقای محمد رضا شاه پهلوی نزدیک 9000 بلوچ در بلوچستان و پاکستان را قتل عام کرد و ویدیوش وجود داره، تاریخش وجود داره، مدارکش وجود داره، مستنداتش وجود داره
همراه شد با بوتو، در واقع پدر بی‌نظیر بوتو گویا، و ایشون بلوچستان پاکستان با هواپیماهای با جنگنده های ایران در اون وقت رفتن و اون بلوچ های مظلوم، بلوچ های مستضعف، بلوچ های در واقع که دست خالی داشتن، اونها را به خاک خون کشوندن. زن و کودک و پیر و جوان بلوچ، 9000 بلوچ در بلوچستان پاکستان قتل عام شدن با جنگنده های پهلوی، با جنگنده های محمد رضا شاه پهلوی. و امروز این بچه رضا پهلوی حاضر نیست محکوم کنه اون اقدام، میگه نه من کاری بیکاری پدرم ندارم اون کاری که انجام داده. خب الان من اگر این قضیه بگم نه خب این بازم بهترین گزینه است، یعنی این که اون جریان قتل عام بلوچ ها رو من میگم خیلی کار خوبی بوده. به همین خاطر به هیچ عنوان ما این رو نمیتونیم قبول کنیم و برای ما پذیرفته شده نیست. آینده ای ما میخوایم برای ایران که تک تک ایرانی به صرف نظر از این که چه زبانی داره، بلوچ هست، کرد هست، عرب هست، عجم هست، سنی هست، شیعه هست، هر دین و مذهبی که میخواد داشته باشه، بتونه برای پست های کلیدی کشور وارد یک رقابت آزاد بشه. اما هر چیزی که محدودیت ایجاد میکنه ما اون رو نمیپذیریم، به خصوص برای ایران ما. و اما این پهلوی برای بلوچ ها گفتیم برید تاریخ رو بخوانید. بسیار زشت و زننده است که کسی بخواد این رو مسکوت بگذاره و پاسخی هم نده، بگه نه خیلی و این بچه الان حاضر نیست، بچه شاه حاضر نیست بگه که پدر من اشتباه کرده. چند بار ازش پرسیدن که آقای پدرت اشتباه کرده، میگه من کار و حاضر نیست محکوم کنه. 9000 بلوچ مظلوم، زن و کودک قتل عام بشن به خاطر اینکه مثلا میخواست یک امتیازی از حکومت پاکستان وقت بگیره. بسیار خوب، خدا رو شکر البته قضیه روشن شده به حمدالله در سراسر ایران. اهل سنت که تقریبا نزدیک 100% بیدار شدن، مردم ایران هم بیدار شدن و آینده ایران آینده‌ای نخواهد بود که در واقع بعضیا براش رؤیا میچینن و براش اون رؤیا و اون ذهنیت دارن. موفق باشید. برنامه رو از شبکه جهانی کلمه یک شنبه ساعت 7 به وقت تهران دنبال خواهید کرد. 1 ساعت دیگه در یوتیوب شخصی بنده با این بارکدی که در گیرنده هاتون ظاهر شده برنامه زنده خواهیم داشت و همچنین پرسش پاسخ خواهد بود. موفق و سربلند باشین. خدا یار و نگهدار شما.